هلند، یک کشور نچندان بزرگ اروپایی که در واقع یکی از ثروتمندترین و مهمترین مراکز اقتصادی این قاره است. کشوری که همه اونو به دشت‌های زیبای گل لالش میشناسن و اگرم که کمی اهل شیطنت و خوشگذرونی باشن، حتما از داستان‌های فضانوردی و انواع استفاده از گل و گیاه توی این کشور خبر دارن. اما اگه بخوایم داستان موفقیت هلندی‌ها رو بگیم، همیشه رد پایی از یه شرکتی رو می‌بینیم که مسلماً یکی از بزرگترین و موفق‌ترین شرکت‌های تاریخ بوده. شرکتی که بر اساس نیاز این کشور به کالاهای کمیاب به وجود اومد و رفته رفته به قدری قدرتمند شد که هلندی‌ها رو از یک کشور تحت سلطه و استعمار شده تبدیل کرد به یکی از استعمارگران بزرگ تاریخ. دوستان سلام، من علی پیشوایی هستم و اینجا کانال تاریخی اقتصادی ارز بدون مرز. توی این ویدیو خواهیم دید که چطوری هلند به لطف کمپانی هند شرقی خودش از پس سرزمین‌های باتلاقی به یک امپراتوری جهانی تبدیل شد. پس اگه که دوست دارین از کار تاریخ و اقتصاد سر در بیارین، تا انتها با من همراه باشین و برای اطلاع از قسمت‌های جدید سابسکرایب و زنگوله رو فراموش نکنین و برای مشارکت با ما کامنت گذاشتن رو هم امتحان کنید. هلند ممکنه که امروز یک قدرت اقتصادی به حساب بیاد، اما وقتی که برمیگردیم به قرن 16 این کشور اصلاً اوضاع خوبی نداشت. به عنوان مثال هلند حتی یک کشور مستقل هم نبود و فقط به عنوان جزئی از قلمرو امپراتوری اسپانیا شناخته میشد. امپراتوری اسپانیا به عنوان یکی از اولین استعمارگرای اروپایی قلمرو وسیع و تحت حاکمیت خودش داشت و از پولی که از بردهداری و تجارت به دست می آورد برای تامین مالی جنگ‌های متعدد و فتح سرزمین‌های جدید و همینطور عملیات سرکوب مستعمراتش استفاده می‌کرد. هلند در نهایت قربانی یکی از همین جنگ‌ها شد. اونا که ناخواسته و در نتیجه یک ازدواج سلطنتی و تغییر پادشاهی اسپانیا تبدیل به قسمتی از امپراتوری اسپانیا شده بودند، 80 سال بعد از اون تاریخو صرف تلاش برای استقلال از دست رفتشون کردن. اما مسیری که اونا باید طی می‌کردن تا به استقلال برسن اصلاً مسیر همواری نبود و درست همین نقطه از تاریخ جایی بود که یک کمپانی تجاری ظهور کرد و در نهایت تبدیل شد به ناجی هلند. اما ماجرا از چه قرار بود؟ هلندی‌ها اغلبشون برای قرن‌ها بود که زندگیشون رو از راه ماهیگیری و تجارت دریایی می‌گذروندن و کالاهای اصلی که مخارج اونا رو تامین می‌کرد ادویه‌جاتی بودن که از شرق دور می‌اومدن. تو اون زمان پرتغال که با تأسیس کمپانی هند پرتغال یه جورایی تجارت ادویه رو توی اروپا منحصر به خودش کرده بود، با قدرتی که همین کمپانی براش آورده بود تمام مسیرهای تجاری اصلی رفت و برگشت به آسیا رو کنترل می‌کرد. پس بنابراین کاری که هلندی‌ها انجام میدادن این بود که به جای اینکه مستقیما ادویه‌های مورد نیازشون رو از شرق دور تامین کنن، فقط میرفتن بازار اصلی شهر لیسبون و ادویه رو تهیه میکردن و به عنوان یه واسطه اونو به سراسر اروپا صادر میکردن. اما بعد از جنگی که توی سال 1580 بین اسپانیا و پرتغال در گرفت و پرتغال جذب امپراتوری اسپانیا شد، اولین کاری که اسپانیایی‌ها انجام دادن بستن راه لیسبون به روی هلندی‌هایی بود که چند سالی بود که دل خوشی ازشون نداشتن. با این اتفاق ناگهان شریان اصلی اقتصاد هلند قطع شد. حالا دیگه بازرگانای هلندی چاره‌ای نداشتن جز اینکه راه سخت‌تری در پیش بگیرن. از اون به بعد اونا باید خودشون زحمت رفتن به شرق دور رو متحمل می‌شدن و شبکه‌های تجاری خودشون رو ایجاد می‌کردن. اوایل این تلاش‌ها خیلی متمرکز نبود. بازرگانا از شهرهای مختلف هلند شرکت‌هایی رو برای سفرهای انفرادی تأسیس می‌کردن و با اجاره و کمک مالی به کشتی‌های تجاری قصد داشتن تا مسیرهای تجاری جدیدی به شرق دور پیدا کنند. با اینکه بعضی از این کشتی‌ها در نهایت با محمول‌های بزرگ ادویه برمیگشتن و سود خوبی هم به همراه داشتن، اما اوضاع برای بیشتر اونا خیلی خوب پیش نمی‌رفت و همونطوری که توی ویدیوهای مربوط به بیمه گفتیم و لینکشون رو در بالا مشاهده می‌کنین، خطرات دریایی ریسک تجارت رو بالا می‌بردن. در طول 6 سال اول تلاش انفرادی هلندی‌ها برای پیدا کردن مسیر تجاری مناسب، در مجموع 65 کشتی به شرق دور فرستاده شدند. اما جالبه که بدونین از هر 10 نفر خدمه این کشتی‌ها 1 نفرشون هرگز موفق به برگشت نشد و این هم یعنی به طور متوسط هر کشتی فقط با 1/3 خدمش به هلند برمیگشت. و بهتره بگیم از اونجایی که ملوان بودن در اون سفرهای تجاری اولیه
کار چندان مطمئنی نبود. به همین دلیل پیدا کردن خدمه هم تبدیل شده بود به یکی از مشکلاتی که خیلی سخت و چالش برانگیز بود. با وجودی که این سفرهای اولیه به هلندی‌ها دانش و تجربه کافی برای ایجاد یک شبکه تجاری دائمی‌تر رو داد، اما هنوزم هماهنگ کردن بازرگانایی که هر کدوم تلاششون فقط رقابت با تجار دیگه بود، یکی از مشکلات دیگه‌ای بود که بازرگانی هلند رو تحت الشعاع قرار میداد. با توجه به اینکه انگلیسی‌ها، اسپانیایی‌ها و پرتغالیا همگی در تلاش برای ایجاد امپراتوری تجاری خودشون بودن، هلندی‌ها که میدونستن اگه دیر بجنبن دیگه بازاری برای رقابت باقی نمیمونه، بالاخره تصمیم گرفتن که با هم کنار بیان و متحد بشن. و این شد که توی سال 1602 و تقریباً بعد از 2 سال از تشکیل کمپانی هند شرقی بریتانیا، بالاخره هلندی‌ها هم با حمایت نخست وزیرشون تونستن تمامی اون شرکت‌های انفرادی رو با هم یکی کنن و شرکتی دولتی که ما امروزه اونو به عنوان کمپانی هند شرقی هلند یا به اختصار در زبان هلندی VOC میشناسیم و شکل بدن. انگیزه‌های سیاسی پشت تشکیل این کمپانی کاملا روشن بود. هلندی‌ها به یه موتور اقتصادی جدید برای مبارزه با امپراتوری اسپانیا و احیای کشور جنگ زده‌شون نیاز داشتن و VOC تنها امید اونا بود. پس به همین دلیل دولت هلند نه تنها انحصار تجارت، بلکه قابلیت پشتیبانی ارتش، مذاکره و اعلان جنگ، اشغال زمین و حتی بردهداری رو هم به این شرکت اعطا کرد و این شد که این شرکت عملاً تبدیل شد به دولتی در سایه. با اینکه همه این مجوزها شرایط لازم رو برای رشد سیاسی این شرکت فراهم می‌کرد، اما از طرفی هم این مجوزها فقط زمانی به درد می‌خوردن که VOC سرمایه لازم برای سفر و فتح شرق دور رو هم به دست می‌آورد و به قول معروف بیمایه فطیر بود. پس به همین خاطر همونطوری که توی ویدیوی تاریخچه بورس به اون اشاره کردیم و لینکش هم در توضیحات قرار دادیم، VOC راه حلی خلاقانه پیدا کرد که بعدها همین راه حل به سنگ بنای سرمایه‌داری مدرن تبدیل شد. VOC توی مرکز شهر آمستردام تجارتخونه‌ای ساخت که هر شهروند هلندی میتونست به اونجا بره و سهام شرکت رو بخره. جالبه بدونین تقریباً همه افراد ثروتمند هلند و حتی بیشتر مهاجرین ساکن هلند توی VOC سرمایه گذاری کردن و این شرکت تونست علی‌رغم اینکه نیمی از کشور هلند توی اشغال اسپانیا بود و اقتصاد اون برای 10 دهه توی رکود شدیدی بود، با اولین عرضه عمومی سهامش نزدیک به 6.5 میلیون گیلدر و معادل 110 میلیون دلار امروز سرمایه جمع کنه. البته اگه از حق نگذریم، یکی دیگه از عوامل مهمی که باعث این موفقیت اولیه شد این بود که از اونجایی که همون زمان امپراتوری اسپانیا و انگلیس با هم در حال جنگ بودن، این اتفاق دست هلندی‌ها رو تا حدود زیادی باز گذاشت تا بدون مشکل خارجی به خاور دور نفوذ کنن و با سرمایه و نیروی خوبی که جمع کرده بودن تشکیلات پرتغالیا رو اونجا به هم بزنن و ورژن جدیدی از جاه طلبی و استعمارگری اروپایی ها رو این بار توسط کشور هلند به معرض نمایش بزنن. اولین قربانی جاه طلبی های استعماری VOC مجمع الجزایر اندونزی بود. هلندی ها با فتح جاکارتا تو سال 1611 مردم محلی رو سلاخی کردن و مزارع بزرگ ادویه‌شون رو توی جزایر این کشور ساختن و اینجوری تونستن بعد از فتح جزیره جاوا و انتخاب اون به عنوان مقر فرماندهی اصلیشون تجارتشون رو توی سراسر مناطق خاور دور گسترش بدن. خیلی طولی نکشید که اونا کارخونه‌های ابریشم و پارچه‌های نفیسشون رو هم توی هند راه انداختن و با تبادل اونا با نقره مرغوب ژاپن وارد بازار فلزات گرانبها هم شدن و در نهایت با تجارت ابریشمی که با چین شروع کردن تونستن ثروت شرکت و قدرت هلند رو به طور قابل توجهی بالا ببرن. جالبه بدونین حاشیه سودی که این مسیرهای تجاری جدید برای هلند ایجاد کرد تقریباً به 1500% میرسید که این هم یعنی کمپانی قادر بود هر کالایی رو به 15 برابر قیمت تمام شده بفروشه. هلندی ها سرانجام تونستن توی سال 1648 و بعد از 80 سال استقلال خودشون رو به دست بیارن و این اتفاق باعث این شد که VOC وارد مرحله جدیدی از سرمایه گذاری اما این بار توی کشور هلند بشه و هلند رو یک قدم به شکل امروزی نزدیکتر کنه. حالا این سرمایه گذاری تاریخ ساز چی بود؟
کشور هلند یه دشت همواریه که از اونجایی که سطحش از سطح دریا پایین‌تره همیشه اونو در معرض خطر سیل قرار میده و به همین خاطرم زمین‌های هلند همیشه باتلاقی و غیر قابل زراعت بودن و این قضیه هم یک معضلی بود که فقط با ساختن آبشکن قابل حل بود و از اونجایی که ساختن آبشکن هم احتیاج به سرمایه زیادی داشت و البته اگر کسی میتونست اونو بسازه به منابع زیادی از زمین حاصلخیز دست پیدا میکرد، پس هلندیا با سودی که از VOC به دست می آوردن شروع به ساخت این آبشکن‌ها کردن و پروژه سودآور احیای زمین هلند هم به لیست سرمایه‌گذاریاشون اضافه کردن و این شد که رفته رفته هلند تبدیل شد به یکی از مزارع بزرگ پرورش انواع گل که سالیانه میلیون‌ها شاخه گل به تمامی دنیا صادر می‌کنه. در طول 2 قرن از تشکیل VOC بیش از 1700 کشتی در جهت گسترش امپراتوری این شرکت بیشتر مسیرهای تجاری که امروزه به شاهراهای اصلی تبدیل شدن و به بازرگانا معرفی کرد. اما VOC غیر از اینها میراث‌های جالب دیگه‌ای هم از خودش به جا گذاشته که شاید کمتر کسی اونها رو بدونه. به عنوان مثال شهر کیپتاون یکی از محبوب ترین مقاصد گردشگری آفریقا که بر اساس نظرسنجی روزنامه نیویورک تایمز یکی از زیباترین شهرهای حال حاضر جهانه و به عنوان اولین اقامتگاه سفیدپوستا توی آفریقای جنوبی شناخته میشه، تو سال 1652 توسط کمپانی هند شرقی هلند بود که ساخته شد. یا اینکه 1 دهه قبل از این ماجرا یکی از کشتی‌های تجاری VOC بود که 2 سرزمین بزرگ نیو هلند و نیوزیلند رو در جنوب هند کشف کرد و اونا رو به مجموعه مستعمرات هلند اضافه کرد. جالبه بدونین پای این کمپانی به ایران هم باز شده بود و در زمان سلطنت صفویه شاه عباس اول اجازه تأسیس اولین تجارتخونه VOC رو توی اصفهان به هلندی‌ها داد و در ازای ابریشم از اونا پشتیبانی نظامی و ادویه می‌گرفت. و همین هم سنگ بنایی شد تا هلندی‌ها بعد از اینکه به مدت بیش از 1 قرن تجارت توی شهرهای مختلف ایران رو امتحان کردن، توی سال 1753 به خودشون اجازه بدن که جزیره خارک ایران رو تصرف کنن و با ساخت قلعه‌ای به نام هاوزن این جزیره رو به محل فروش شکر جاوا و منسوجات هند تبدیل کنن. البته به زودی مشخص شد که این قلعه سوددهی لازم رو برای کمپانی نداره و به همین خاطر توی سال 1766 تعطیل شد و هلندی‌ها برای همیشه دست از سر ایران برداشتن. بقایای این قلعه که به قلعه هلندی‌ها معروفه هنوز هم در جزیره خارک وجود داره. اما در نهایت همونطور که مجموعه شرایط ایدئال به هلندی‌ها فرصت تبدیل شدن به یک امپراتوری استعماری رو داد، همونطور هم یک طوفان از شرایط نامساعد در اواخر قرن 18 به نابودی VOC منجر شد. هلندی‌ها توی سال 1784 توی جنگ فاجعه باری که با بریتانیایی‌ها داشتن شکست خوردن و همینم باعث این شد که شبکه تجاری اونا توی آسیا مختل بشه و زمینه افول این کمپانی مهیا بشه. فقط 1 دهه بعد از این شکست جمهوری تازه تأسیس فرانسه به هلند حمله کرد و هلند به اشغال فرانسه در اومد. با حمله بریتانیا در آسیا و حمله فرانسوی‌ها به داخل هلند، VOC که واقعا دیگه هیچ شانسی نداشت، در نهایت رسما توی سال 1799 برشکست شد و تبدیل شد به برگی دیگر از تاریخ اقتصاد و جهان. جالبه که بدونین با اینکه بدون تجارت ادویه اون زمان هلند موقعیت خودش رو به عنوان یک قدرت جهانی از دست داد، اما با این حال به جرئت میشه گفت خدماتی که کمپانی هند شرقی به هلند کرد بیشترین تأثیر رو در ساخت هلندی که ما امروزه میشناسیم داشت. و در نهایت شما هم اگر از این ویدیو خوشتون اومد اشتراک گذاری و سابسکرایب و کامنت و لایک رو هم فراموش نکنید.